سلام، امیدوارم که خوب باشید. اینجا خیابان لطفعلی خان زند در شهر شیرازه، یکی از محله‌های قدیمی شیراز و معروف به گودرمون که علاوه بر مغازه‌های قدیمی مثل سمساری، مکان‌های تاریخی مثل نارنجستان قوام، خانه زینت‌الملک، مسجد نصیرالملک، بازار وکیل و مدرسه خان نیز توی همین خیابان قرار داره و میتونید ویدیوهای این مکان‌های زیبا و تاریخی رو توی کانال تماشا کنید.
باید یه کتاب ثبت کنی. اینم چغور پغور یا جغور بغور، یه نوع غذای محلی ایرانیه و مشابه هگیز یکی از غذاهای اسکاتلندیه. کانال من رو سابسکرایب کن تا ویدیوهای از کشور ایران رو تماشا کنی. این هم مدرسه خان هست که قدیمی ترین مدرسه شیرازه و حدود 400 سال قدمت داره.